خوش اومدی. سلام ماما، خوبی؟ نه قربونت، بیا بریم، منتظرم. سلام سلام سلام، خوش اومدی. اومدی. آقا بیار خود نگاه کن خوبیه آره مال منه. حالا شماره تو میگیرم الان. لبا پر کس من اینقدر نداشته بودم. الان میخواد چیکار کنی؟ هیچ برخوردم. بعدا رفتم که مثلا تو فیلم بگیری توی کیسه دیدم گفت مال کیه مال کیه. آره منم برده بود. حالا چی میپسه خواهم رفتم نمیشی؟ از کسی سفارش بدم. اردک مرد خوره. غذای محلی هم میپسن؟ آره
مطالقات محلی ازشون خوردیم مثلا چی؟ محلشون همین اردکه. یه بار دلمه رنگ گرفتم بیار بکنم آدم بره بشینی کنار روز کنه خوب.
الرحمن الرحیم. سلامتی استفاده کن.